اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستا بیننده و عزیزای دل و محترم. امروز قد از ما یک ستاره ششته، یک چراغ ششته که دیتر حالات سختی که قوم از ما و شما تیر کده در بین کویت شهر در زی حالات جد و جهد کدو و در یک جای رسندو بسیار دل گرده کتا میخواه که ماشالله آقای آصف کپتن آصف بران از ما و شما بسیار در جد و جهدی کلان بسیار خود بهترین مقام رسنده و برای ملک و ملت و برای قوم کسته سرفخری ارده. دیگه امروز مهمان از ما است. شما بسیار خوش آمدید میگیم. سلام علیکم. تشکر جهان از وایس و وزاره که ما را انوار کرده جور باشید. خب آقای آصف درباره جرنیشون استارت منیم که بیکگراند فامیلیشون چیز است؟ آیا مادر پدرشون پیسه دار است یا نه میدل کلاس است یا نه غریب طبقه است که شما در این جایی که رسیدین اول کم درباره فامیلی برای از واضح کنین، چون که بعضی دوستا هست که اونا هم شوق داره در یک جای برسه لیکن چون که فامیلی بیکاپ صحیح نیست اونا همت شکست از اول میدان شد. اول گپ خواست گپش بودن بیکاپ نه مو خود کس میدل کلاس هستی و این کس اسپورت میدل کلاس کار نداره. اسپورت شوق کار داره. شوق کس هم فیشن بیچاره شه پس کس اما اکثر تو کنیم میدل کلاس آدما مطلب تلخی کرده پیش رفته و جیشی که نه غریبو دیگه آپشن نداره. مطلب ما روز بابی میگفته که تو بیخن ما بابی ما طرفی اسپورت پیدا تو از خدا نگفته تو بچه موگو تکلان مطلب فامیلی نی که مو فاینانشلی استرونگ باشی یا که پیسه‌دار باشی که یکی از تمام دوایش خو همین بیزنس رو بیلی کاروبار بیل ما بابی تو میمون اسپورت برای خارج هست بیرون باکس ان شاء الله وقت مایی که مردم ما شمول ما نمیشه سکندی بابی سین نصیفه الحمدلله بتشتک پس تو اسپورت اگر است خدا افته که مهنت کو کوشش بندگی کن باقی ما کار خدای خو مون پس دوستا از مو باز وان تا که اینکه سپورت نیه که ما قلوبش به مثال است هزمه لاکا اتلیت بوده از راه مثال است ایژوکیشن شو تو که تمام بچای غریب اسپورت مینه مطلب ایگاز بینی که بچای شیر نمیتونه اونا میتونه باید اونا مو تاریخی کنه کنه سپورت داره I think yes I think ما نم خبر ندارم که ایشتون میشه که مردم بازم که سپورت نیمو غریبی نه اسپورت یا کاروبار تو کنی یا ما که ایژوکیشن خوب تعلیم دیسته و نتونم بچای میجای کلاس بوده. بسیار خوب. خب تعلیمشون تا کجا رسیده؟ شما چقدر تعلیم حاصل کردید؟ ما خود کسته اسکول داشتم خواندم بس اون کسته پیپر دادم اگزام فرست ایار سکند بعد اگزام دادم بس کسته ما کسته تر یار فور یار که بیه کردم به فیزیکال ایژوکیشن سند یونیورسیتی جام شروع کردم و اونا کسته آقای کرشا اونا ماشاءالله که داشتن گرد نیده بعد ولی هسته باکسر اونا باید بیخن بهش خوب میشه ما داخلیم برای کتم بس پیپر اون را ما خود یک پیپر دارم یک مندم ما کسته تر سند یونیورسیتی بازیم کردم اینجا یونیورسیتی ما چمپیون شدم اتباع ما رفتم ایچ سی تیم ما ایچ سی پیدا کردم نشتر گوش شدم به تحریک تو ایچ سی اولش چمپیونز نمایی از همون تا از ما ریلیون باز کردم دوستانم باز کردم و ریلیون نباز از این تعلیم بعد دیگه است. خب این سفر بوکسینگ را که شما شروع کردین آغاز چه کجا کردین؟ آغازی که استاد است بابای بوکسینگ کپتن رضا فریسا اونا که استاد است ما میشیم پیش شو کنیم که ماشاءالله استاد دیگر آقا من در انت بسیار نوار باکسات کرد تا شنیده کپتن رضا فری از ما پیشنهایی این که بوکسینگ شروع خب چند سال میشه که شما در باکسینگ که داره هستید؟ مرا لگبگ 17 سال شده باکسینگ. اور عمر خودتون چنده؟ عمر خود 30 ساله. بسیار خوب. آیا این تر وقت هم شده که یک دفعه دلشون میداشته باشه در دوران کمپتیشن یا باکسینگ است که شما گو ناانصافی در دوران باکسینگ شده باشه؟ بالکل اما بارها شده ناانصافی بلکه فنورایی بودی چینا اشن چکمشیب ولی امور کس که با قدر چکیل شده این شای نام رفته پس رفتی از ریپورت مرخصه بود بس ما بعضم استقلال شدم وجوهات از او چیز بود؟ وجوهات از این بوده که بعضم تجاری بوده چه گرم بوده بعضم ما جد میدانه کتون بس ما خدا تو سور کنم خدا دست خدا از ما هستنه
مثلا روز شب تاریکی و داشتیم برام بنزین می‌برم بازگاه از تمام کلان کبی کی استاد مخوب سنیار مخوب آقای لوس آقای اسکندر آقای فیاض بس که چند استادان دیگه بودن که نفهم بسیار خوب موقع کوپرد کردم مورد مثلا نمیشه که ممکن است نوشتن چی مورد مثلا موتیویت کنم میشه الحمدلله ما میشه کوشش دنیا را موتیویت کنیم و استاد بس دیگه که موتیویت کنیم که مو استاد شاگرد کلی از خاص کر که مورد ایون برای بلوچستان جای آذر باشه غیر آذر باشه بلوچ رو بلوچستان بسیار کم تا ماست که استاد ریسپکت کنه استاد خوب نمیگه مثلا ریسپکت نمیگه ما نصیحت می‌کنیم که اگر می‌خوایم کامیاب شیم استاد رو محترم کنه ریش ما بشین شیم احترام شیم وکست بود همین ما مقام دوست خاطر استاد ماشاءالله خدا شو نگاه کنه مو لبتلاقي بيجي من مول الشامبيون تاعك الشهر تاعك المول تاعك هم ما شاء الله نلقى كثير ما نسيت كي استعداد خود خدمات كذا شوية بسیار خوب چون بعضی وقتایی هست که انسان یکم خود چی که یکم کلان جور شد چون که استاد تو تربیت منه استاد تو شاید اون موقع پیدا نتونسته بوده که بور خود چی چمپیون شونه یا تو روزگار شاید نداشته بوده چون که مسئول روزگار هم بسته انسان نه باز او کوشش منه که شاگرد خود تربیت کنه و امو خوابایی که استاد داره میخواد توی شاگرد خود خوابای خود پورا کنه لیکن بعض وقتا شاگردای ترسته که شاگردا که دبلی استیج کلان رسید استاد خورا به احترامیش منه استاد خورا عزت نمونه دیگه شما ماشاءالله بسیار بهترین میسیج هم دادین که مثال او کسایی که در هر جای است در هر شعبه زندگی است باید احترامی استاد خور کنه که واجب هم است برای شما قول مولا است مگر مر یک کس یک لفظ یاد داد او آقای از ما است چی برسه که او مرد یک مقام برسه دیگه خب دزی سفری بوکسینگ شما چند دفعه نیشنل بازی کردین اور در نیشنل چقدر کوششات کردین ما بلیزی بازیتون اشتراک کسته ما اشتراک شامپیون بس کسته آرات و الحمدلله بیش بسر بس کسته پاکستان تیم کپتن بودم اصلا بلیزی کسته ما انترنشنال لکه پر چیزی بازی ایونت بلیزی امیچور کسته ما دو فصل ورم ساوی شنگیرس الفجر که بیرون گولم شنچه پشی به تایوان سلور بلیزی که بازم از بلیزی کسته ما پروفیشنال یا کرنت پلیر هستم برای بازی ال ورد باکسینگ ملیشه پیش بچه چندشیم دیگه ساوت پیش من ال بی اف انشاءالله یک پلان است جدید میسی با تحریک داریم و الحمدلله مو پس کلام داریم تو بچه داریم بخوایی تیار کنیم از لانچ کنیم از آن باکسینگ پروموشن برای یک پلتفرم دی ایون مرکز داری سکول نخان بیگ اکادمی مستقبل می‌دهیم الحمدلله سکول نخان بعد 4 سال بعد ایونت شد. اما می‌دونم می‌خوای باکسینگ پروموت کنی بچه‌ها سپورت کنی اکشتم تاگنی که اکشتم ولی اصلی از آن باور نباشه امیون نوشتی از خاطر از آن باز فانکشن سیستم اینو باور نباشه سیستم چنین بود از اون خاطر ان شاء الله که بچه‌ها پروموت بسیار خوب دوستا شما تو خیلی گپای آقای صفر بسیار دغور گوش کنین چرا که این دور بسیار کم پیدا میشه تا جوانان که داره و کوشش که داره است موقع یک صرف آقای آصف نباشه صرف آصف بوکسر نباشه بلکه دیگه جوانان هم در اینجا باید بوکسینگ یاد بگیره و چمپیون شونه امیتر ما یک پیغام دیگه که قومار ما خود دیدنی بودم لحاظ دمزی پیغام از شما که مو یگوت قوم است در نظر از ما که ماوش کدام زیاتری جای ما میگی که فلانی یک دنه بوکسر داره یا مثال اگر اگر خوب بیست تیچر است در بین معاشره ما میگی فلانی است در او کوشش نمونی که مو او یک دنه را دو دنه جور کنی دو دنه را 4 دنه جور کنی برای قومایی که همت و استقامت چی کم است شما چیز پیغام داره اما همیشه منو ای مسلم خب ولی خدا چرس بلیز که مسلمان ایمان داره باید مو ناامید نشید خود مولانا سمت ناامید کفر انسان نیت کنه حالات ما باشه خدا کوچ امتحان میگیره یقین مو بسیار حالات تیگه سختیات تیگه تب جا که ممکن است کامیاب شد مطلب اینی مصاب استقامت کردیم البته این دوان این مثال سختیام آیا مردمام آیا انتیگه تکبام میکنه بس ما همیشه رضایت خود اهلیت بود از خدا بود نماز که ما امر خانم کی برامش ایجابیت میرم که شام رو خواب باش باشو که خانم یقین که هر کامیابی باشه کس پیش مولای اسلام هم بشن دعا کن
مولا علی علیه السلام یک مادر زنده ہے میگن گو مادر خود پیش کس ریکویسٹ ہے پیش مادر خود دعای مادر دوران خدا و مادر مداویت پردنیه دیگه البته آدم باید کس نشه دل میده طبیعی ما گفت ما خود زنده مثال پیشونه همین که من یک رو بچه دیگه ایژوکیشنش رو کنیم زنده مثال تمام سیاست اختیار کردی استیشن هم خواب کردی استیشن نشان خواب کردی مثلا مجبوریه لكن ما باتي بس روز وانت بخيس روز نهار شي وقت الحمد لله بس شكر خدانا بس دون قاعد هاش هارد ورك انا هارد ورك دي خدا ولا ما كتو هندوي مسلمان شيعي سني يا زرايا وغاش فدي خدا بسيار خوش ترى هارد ورك شندا هو ايتو مسلم ايمان مو سترونغ لو خدا كان تقشاك هو لا خو شبه هو مسلمان انا بعد بس هذا مو فاهم انا ودي اقول شيء خب د دوران کمپیتیشن چای و نشنل بوده یا اینترنشنل بوده ایتر اوگارم شدن که دندو مندون شو پرده باشه یا ایتر اوگاری کلان ولا لا وقصانا اشتي انطاق باكسينج وغارسو زي ورشة يعني ما يدفع دبي مثلا لقينا ما كست ما شفاك من تلك سنة شو زي كان دبي يعني أنا ساسخ فرد ده الحمد لله ما هو راضي كان باكسينج دي كان فارشتو زي ور باكسينج يعني زي وري أقولنا باش سواقي باكسينج صاف بودي الرفيق هو ده is just only for fun فيا ما ماشي بقى باكسينج ما يعني مورا بتا دخل ما له هو باكسينج ماكسرنا وتأستولي كوماش الدنيا متى تقول لك سلوني ما بفايد نعمل وتخوف ما كمان والفايد كان مش كورنا انت بس مو اللي مش لكن صاف شيرا ما يصاب مورنا مش لا اذا انا مش مدرس ام تمورنا بسیار خوب خب کدگو که در دوران مقابله تایم روز که مقابله کردین ایترگو مقابله شم قدر که تف معلوم شده باشه ایترگو کامپیوتر شم بوده روی داریشون که تف مقابله بیده باشه نام شم ده چمن ده باشه بالکل هم زی ناش دارته میگن دالا بود لاش فایت باید کدوم ما 2022 اون ساعت اون ساعت کنفیوز بودم حتی آخر راند تو بودش تو نام آخر راند پیش شروع بودم که یه بدر بشه میدم فهمی خواهی میشه ولی پس کاس فز حالا آواز ما دیگه نمیشه ما کنیا علی بس میده یا کده علی بتون میسازم بس ما اشتیم بردم زبان دو جون خبرش دم او تیز کمان بیل بسته کده او چه فاضل ما فایت بودم گرامش نمیبید ما فایت بودم یعنی خبر کنفیوز بودم باشتم تا اشتان دارم نه آدم کندرا خب ای نشنل که شما بعضی میگن قد اینترنشنل گیمش یک باریه یا نه فرق مونه یک بس پروفشنال قدی نشان قد امیچور فرق بازی چند راوند میشه و هر راوند چند منت است امیچور کسته نشان و تجربه میشه سه راوند میشه 3 منت و پروفشنال میشه 4 راوند 8 راوند 10 راوند 12 راوند اما دادن 5 کوالیفایم بس کسته او کسته ما چند فایت کردم پروفشنال 11 فایت کردم دوی شیلوسته لوش وینه به سیج ما تیسرانه کردم داشت کسته 8 راوند راوند کردم خب ماشاءالله بسیار دیگه روزانه که پرکتیس مونین چقدر پرکتیس مونین پرکتیس بولو تقریبا سیلی تا 3 घंटे से एक दिन बेटे के 1 घंटे सम टाइम मॉर्निंग टाइम बोली जो कि रनिंग बोली बस कम फिजिकल में बस आफ्टरनून कमाल ट्रेनिंग में कैसे तो वाली ट्रेनिंग बॉक्सिंग در این دوران که شما ماشاءالله نشنل اینترنشنل هم بازی کردین گلد مدال آوردین باقاعده بلده پاکستان اینترنشنلی که شما بازی کردین از طرف خود پاکستان شما چیز پرایزز غیر از این چیزا ملام شد بالکل پذیرام شده بلی ساود ایشین گیم کردم جلوه و نخوی نام دارم بس ساود ایشین گیم تو دالت کنه پرایز سیلور کست آف دن پلان بدن که وڑای گیم نوشته بلوچستان گورنمنٹ کا سپورٹ کرنے دور آغاز دار کی سپورٹ کر خالی صاحب کو سپورٹ کر بس کیسے سپورٹ پان سپورٹ نہ باس چالا ایون ادم تایتل به اخونا بس نظر از ما خاص میگه که چون لایه ما گفتم که امیکی اگه میشه از حمایه میشه باید یک دستگاه بله بچه هر سپورت شونه یه بهش میگم مثلا بسیار تاسو و موزیکی نه تازه ما رفته بودی اگه بس دیجی سپورت اون اون بالفتی اون تو کیستی ما هفته ما کیسون دیگه بس اش پاس کردن کی اون قاش اون خالص تابش کردن ما خالص تاب کردن که تو تمام خامنه اون بس پشت نیه تمام کار خالص تاب خوش چه کس کار چه کس فندار دیگه بس نانی سپورت دیپارتمنت کی خالص صاحب تو خیال میں بچہ ازر زیاد مل گئے تاکہ بچہ کاش بود شونه یعنی مو سپورت دیپارتمنت میں خدمت خدا
یا ریم یک بچه دیگه که در رنینگ میخواه بورا گوجه کی و بیچاره را سه جای سپورت میلانم شده نه او رنینگ که است فعلا او دو دوستانیه دو اسپیشن دیگه داریم ولی او که است خوش ماکس برای دو خارجی ندارم اما جنه پلیرا که است نه ایون راست پروگرام از طرفی قوم گویی تر شمور سپورت میلاو شده گل نفری تر شمور بعد از اینکه شما تایچل آورده باشین گل میدل آورده باشین شموری تر کلان سپورت کرده باشه کش والا یام تر بالکل ما افکار کستا قوم سال بالکل عزیزتون قوم است که موست قوم است نه از اون قوم کستا بساخن کاپل کده امی که فشونده که ما آواز و بالا سپورت نه دل سے بطور شکر ادا قوم را محبت قوم باشه قوم باشه الحمدلله ما قوم واجد قوم انداز represent کرده عمومی و تا آخری قدری قوم بریز قوم احساس به عموم ان شاء الله تا آخری قدری سال قوم گریز نه ان شاء الله وقت مقصرتم مالی و جانی قضیه قوم کو سال است الحمدلله بس قوم رو بسیار کوپل است بوده ماشاءالله ما بسیار خوش هستم که ما بسیار باشعور قوم است بسیار چیز قوم است که الحمدلله واسه زندگی مفهم بسیار خوب خب سفر شم جاری است دیگه ماشاءالله تازه عمرشون بله سی رسیده اور برار ریزم دارین ندارین اونا چی شوق داره ما خود من کس دبلی خانه کس سیم نیم اور برار کام نه بس خوار نه بس مان بس دو خوار نه بس تا پنج براری سی خوار ما بریزه یعنی برار بس خانه وناش واسن شو ولا شيء انت فما برای خمفتم کزانای خورش داره خو یک شب باکسین نه اگه شوق داری خود بیا ایون ماشین تاشرن مكتوبور بسپور کو ما ما شوق داری اونو جو اگه مول با تیم زاینه بس صحیح گفتی که مول بس او بزاز دور میگه صحیح بزاز دور میگه نه بس پوچه خواهد کنی گفتم یه چیز خواست زاین टाइम बस पैसा कदम कमत है चल और टाइम आपस तमाया पैसा माया पैसा बोरा माया और टाइम बोरा आपस तमाया ما टाइम बस ما बड़ी अवश्य बड़ी अच्छा कोबरा नसीहत कुदम की बड़ी तो कि अच्छा है वो शायद वो एक सादा बड़े मस्त टाइम बोलना बड़े हेल्थ को टाइम बोलना बड़े मस्त टाइम बोलना बड़े फ्यूचर को टाइम बोलना ما क्वेश्चन दोस्ता है कोई की बड़ी शो के का वो बेखान باقیش مروی سپورت دادیم باقیش مروی سپورت دادیم بود بخریم داریم شو تاپن باید انجینیر شنیدم داشتیم آشکال ماشاءالله پاکستان خوب مشتیه داره خوب داره بعض ما غربت بکستم جان ماشاءالله هزار خواهی در برو خزده باید ما از پیادش هم ریکویست کنیم که اینا باید که چاس بگیریم باید شما اون خوب اسکولا خوب مشتیه بود بخریم بیزنس کن کاروبار کن باید سپورت بدیم ایتا تیار پیسه نکنه ایتیم خیال من که بچه ها روزد تیار خور شده یعنی تیار خور شده طرف بیروی ریه بعد بچه ها اون درمین ده که کار ندارم یا تو این فلای روز خبر ندارم مهربان زیاد خبرم شما فلای چنش بودن 99% چی غیره سندیا کارنا یا وانا کارنا یا جاپیا کارنا یه بس سندیا زیاده کارنا اونام کارنا بچه ها نمو کارنا خبرم تو کار چرا وہ مانگ فاتون دبین علاقه تو پیسه مست تو کاربار مست تو لیکن کارگر تو دیگه فایده چکمه اونا فایده ما امرو کلوکیشن دکانداران کشکیم بچه از خود ما چند دکاندار پسانه کنیم چرا بچه از در نمیدیم اونا فیار گلو کار نمیدیم خیلی ما خودم دوستان در بیکار اونا رو گفتیمه لیکن ما وقت بعد بچه تا دوسری فقط بلاوش دوستایی مویا گوشته که تو کشیگه نمیشیم وور کار که ما میخواهی تو دلیور بینیم میخواهی تو بولی بوچ بخانی حتی اون دوستی وزن میگه که تمام یک لیول باشی یا بعد اسپورت باید تو خاندو باشی یا باید کاروبار باشه راست نیه و بس آدم باید که دوستای خود رو سمجھاو کنیم ولی تو یه رقم نمونه یار بچه موچه نده مطلب تنظر از مچه نده کامیاب نیه در بارم بوره بور بشایی کوئی چایی اسم گئی بار یا خوش نه یه زیکی نه مو اونجا که مو کنتری بوده اونجا بودی مشکل مو نه کلچر داره فالو کنی بعد ما نزدو آره مطابق هم معاشره رو باید پیش باشی مو مینا مولا تلاش چای خورده یعنی ایو نمره زندگی قد سکول له ودی سکول دم بیا خانه پهلی پکیتا داون بس فسی فرست یا سکند ایयर مونا بس مورا یونیورسیتی مورا نوکری نه میگه میتره هر کلاس کرات باید کتابه همزو کلاس بخونه پس نه باید نخونه دیگه نخونه بو تو باید پسر خنده رایی
वो ये ग्लेर है देखा ना स्कूल तो बस लपटाड़ा बंदा बस खत्म शारसी भी वो बस तेज बस तुम बस सोना फसना खाने का पे बोलना तो मो बिना मो अमु द लेवी است हम तो खाते बच्चा वो दरो मक्शकार मुश्कार بسیار तो ये ग्लेर है देखा बंदा दोस्ती में बस ये बात चेंज بسیار دیگه در دورانی که شما ما بین استرالیا رفتین چند ممالک شما رفتین در دوران چمپیون ما خودم 25 country press رفتم رو وقت نیاد به بس بلیزی یه جور دوزاتش بس سال بلی شه زده بس دیگه دستم استرالیا بس فنلند بلیز امریکا من اسپانسر داشتی بس بلیز باشون ریجکت خب در اون ممالک که رفتین از طرف خود از اون ملک شما رو ترگو آفر دیده که شما ولی از ما بعضی که نیام اینجا باشین ما شما قبولی میدین شما ایتر آفر هم داشتین نداشتین؟ नहीं ये ज़्यादा खिलाड़ी है भाई मर गया ऑफर करे ये 100% जरूर ये खिलाड़ी है वो का ऑफर ना इवन वैली बच्चा एक अफगानिस्तान दे में भी साफ बच्चा है इसमें आया वो पाकिस्तान ऑफर बोला بچه کوسی چیزن چی بزیر می‌روید؟ ना मुझे ऑफर इवन बात खिलाड़ी मान के मुझे ऑफर हुआ है सब दो सब झूठ वन किया दो सेकेंडली वो तो मुझे कि तू चैलेंज इसकी वीज़ा अप्लाई कर خود تو ترکی ریکوست بالکل اسکیل داشته باشی ولی تو باید تو از کدا باشی انگلیش ایتالیا تو زبان نمیره تو یا او اول کلاریه را ضرورت داره استرالیا چه ضرورت داره استرالیا ایت ملکا که تمام بچا کی ड्रग सप्लाई होना अंडर ड्रग के वाले था वो नाम अंडर एज है ठीक है अंडर एज है आज का दूध के थी खाते जो अस्ट्रेलिया अंडर एज भी अंडर और अंडर ना कुछ और एज ना कुछ अंडर एज उना वो क्या था खास तरह की मजाजा मुतासिर है उना ड्रग यूज ना ट्रांसपोर्ट बा बिल्कुल बोरा अगर वो अप्लाई करनी चैलेंज स्किल वीजा बोरा मीडिया इवन पसंद को चैलेंज स्टार बोरा उधर अगर ना बॉलर उधर पाकिस्तान उधर मुझे लगा कि माफ कर लेकिन गेम बाक्सर तो वो नहीं हां एक मो ऑफर ना बोरा خود تو باید आज ریکوست रिक्वायरमेंट है रिक्वायरमेंट है कि भाई ये साल है उन्हें साली खुदा से तो नहीं जा चंद तो नहीं जा एप्रिल टर्मी दे चलन इसकी वजह से उसकी माया लॉयर माया सिंगर माया एथलीट माया ये जो बिजनेसमैन माया चंद ما شغل لॉयर شلون كان بيش خبر خاطرنا ما خود ما افتكر توش بش كيس ما كيس نمد اذا كيمور ماي اذا انا فرق مو راه العادي كاسته بس تونا ازمو بعد وقت شيء اونجا مو بچای مو تمام شي انا شاید مو واد ما که واد بیشتر خبره نشده تمامش میگرشن یه کتاب چه خراب شد وجهش نیکی مو دیگه خونی پیش به هر نموری اگه ما ناجورم وقت پیش اچھا برو دیگه نه انا ما زفن تو زفن تو ما زگولی خونم تو باریز مو تو فرق شمو کم هیوی ما کم ما کم بس مختلفه دیگه بس ما نظر از ما کاربونی پیش باهر چی بود که اون کار او کسی دیگری داره سی آره اون کدام گولی رو بیده یعنی ما پیش موچی والا بور یار کسی ما کوریم دارد نه مولا ما بوتای سیدن کوری بوتای کوب میدن پیش اچھا بود یعنی بچه رو باید پیش ماهر شی بسیار خوب خب داخلی برای قوما چیز پیغام دارین؟ برای پیغام قوم پیغام دارم که همیشه اتفاق باشین دنیت باشین کوشکن خوب انداز قوم رپرزنت کنن الحمدلله قوم بسیار پاکستان بسیار نام داره و کوشکن که برای biz قوم زمینداریه هم زمینداری که تو حمایت رو خیانت نکرد قوم هر شیعت که قوم کار کن کوپریت کن تب جا که زمون کامیابی اگر ما قوم دما بدون باکسرم کلا ما بچه تایم ندیم دوسری باکسر زیانه کنم چون ما زیرویم چون که اسلام قد خود آدم ختم میشه یعنی گفتم نه سیستم بلید نباو نباشه باید آسیب خطر ما میخوایم آسیب ندادن امریکان دادن امریکیت اشلا الحمدلله ما کس دروس بو که کوشش کرده ای کی کلا بوری و کوشش خوب سے خوب تر شد بس بعد کس خود قول خود مولا علی اسلام است که باید اجتماعی زندگی خوش کامیابیه خوشی قهرمانی و قربانی میخواد ان تو کار دیدی ولی تو ریسپکت تو خوب نامیش هست یعنی کس آدم کس بچه کار کنه اما کارش فرق ماهر است एक दूसरे ने फॉर्म किया रात दिन उसको खुद एक करने भाई तू कहीं चीज़ नहीं आती इनके क्या समझना कुछ नहीं बोला और यही मामले में बिस्यार
خوب ایمیج پیش قیم مردم اون میاد شو قوم ساخت من هذا شوي شيء دامج فقط تفسيره حکومت دیگه خو ایون یا تمام خبر است که کپتن ولا جعفری بابای باکسینگ के बाद चीज ककार कर रही है खार कर रही है बेचारा हमारा बोल मिस्टर शख्सी पेश में कि आप कैप्टन साहब कुछ डिमांड है तुम्हारे होगी تو چه ضرورت داری مبارد بیری؟ وانا فما कैप्टन तो شو چه پس فن نمون कैप्टन तो वो आसिफ बचेला ما مجبور شيء بسيله من يستفيد بدي خوب اگر ندی نه بس صعب نيه وده هو بعد के बाद है صعب مش تمام मीटिंग نيه بعدين زمنا وما يكون هاي ما يكون كم ساستخدم ولا مش هذا مش هذا ما شخص ما كون يعني وجهه مرتبط كابتن بيا نام فيش باي وخذ مصرفي خون جا كذا من باب الجامعة بس هو كوبا يعني نيجا مو خمولي هذا ده بس فاينتين بس خب دوستا باید همیشه سپورت باشه دستی کمزور خود آدم باید بگیره دست کمزور خود باید بگیره دست چیلنج خود باید بگیره که او دوباره اما یک امید اگر پیدا میشه باید او امید زیاد شده دوباره دیگه از تمامشون تشکری منی از آقای آصف هم تشکری منی که وقت داد تشریف آورد دیگه بسیار زیاد تشکر از تمامشون تا دیگه برنامه رو وقت تمامشون خوش و خداحافظی تمامشون